سلام و عرض ادب دارم خدمت همه دوستای عزیز کانال شهر خورشید. میلاد رضایی هستم با یک تحلیل جدید و فوری. یک کودتا در گینه بیساو رخ داده در غرب آفریقا که میتونه تغییرات زیادی رو در منطقه و حتی جهان ایجاد کنه. فعلا چون یک ساعتی از کودتا گذشته و خیلی از مطالب مشخص نیست، ما یک فرض کلی میگیریم که عوامل این کودتا از طریق همون افرادی هستن که در شوروی سابق آموزش دیدن یا حالا به روسیه نزدیک هستن، به محور شرق نزدیک هستن. با فرض این که این افراد به محور شرق نزدیک هستن، من یک تحلیلی دادم آماده کردم. البته برای اینکه نخوام طولانی بشه، یعنی خودم بخوام ضبطش کنم ویرایشش کنم، این میافتاد برای فردا. فایل صوتی که خودم گفتم و دادم به برنامه و اون این تحلیل ویدیویی آماده کرده. شما میتونید در ادامه ببینید. بخش‌های مختلف هم گفتم، یعنی گفتم حتی تو خود تحلیل اگر این کودتا به سمت غربم باشه چه اتفاقاتی رخ میده، درصد بندی کردم اونجا خدمتتون تقدیم میکنیم. این سیستم که الان دارید میبینید برای تحلیل‌های فوری خیلی کارایی داره و به خاطر مشکلات مثل کمبود وقتی که من دارم، اینجوری میتونم خیلی از تحلیل‌ها رو سریع خدمتتون تقدیم کنم و با اتفاقات روز دنیا ما تحلیل داشته باشیم. پیشنهاد میکنم حتما کانال رو سابسکرایب کنید، ببینید عضو کانال هستید یا نه. لطف کنید ویدیو لایک کنید، نظرات خودتون هم برام بنویسید. خیلی مهمه این نظرات شما. واقعا میشینم همشو میخونم و تأثیر داره در کل فرایند ساخت ویدیوها. با همین ویدیو رو ببینیم. سلام. امروز می‌خوایم با هم پرونده یه اتفاق به ظاهر کوچیک رو باز کنیم که پیامدهای جهانی بزرگی داشت. کودتای 26 نوامبر 2025 توی گینه بیساو. شاید بگید یه کشور کوچیک تو غرب آفریقا، اما این اتفاق فقط یه تغییر قدرت ساده نبود. یه جورایی یه زلزله ژئوپلیتیکی بود که نشون میده صفحه بازی جهانی داره تغییر میکنه. خیلی خوب، بیاید عمیق‌تر شیم و ببینیم داستان از چه قراره. خب احتمالاً اولین سوالی که پیش میاد همینه. چرا باید یک کودتا توی کشور کوچیک که شاید اسمش رو هم به ندرت شنیده باشیم برامون مهم باشه؟ جوابش اینه که این اتفاق یه تصادف نبود. در واقع گینه بیسائو الان نقطه تلاقی 3 بحران بزرگه. بحران دموکراسی، اقتصاد مواد مخدر و از همه مهمتر رقابت شدید قدرت‌های بزرگ جهانی. این ماجرا مثل یه داستان کاراگاهی ژئوپلیتیکیه که سرنخاش ما رو مستقیم میرسونه به مسکو، پکن و حتی تهران. ببینید همه چیز چقدر سریع اتفاق افتاد. یه انتخابات پرحاشیه برگزار میشه، بعدش هر دوتا نامزد اصلی، یعنی هم رئیس جمهور وقت اومارو امبالو و هم رقیبش فرناندو دیاز، میگن ما بردیم. این ادعای دوگانه عملاً کل فرایند سیاسی رو بی‌اعتبار کرد و بهترین بهونه رو داد دست ارتش که دخالت کنه. صبح روز 26 نوامبر صدای تیراندازی تو پایتخت میپیچه و تا ظهر کار تموم بود. رئیس جمهور و فرمانده‌های ارشدش بازداشت شده بودن. شب یه سخنگوی نظامی خیلی آروم میاد تو تلویزیون و پایان دولت رو اعلام میکنه. اما نکته کلیدی تو حرفاش بود: توطئه خارجی. این کلمه رمز ماجراست. خب برای اینکه بفهمیم واقعاً چی شد، اول باید یه نگاهی به داخل خود گینه بیساو بندازیم. ریشه های این کودتا خیلی عمیق‌تر از یه درگیری ساده است و به ساختار قدرت و ارتش این کشور برمیگرده. نکته جالب ماجرا اینجاست: این کودتا قیام ژنرال‌های قدیمی علیه دولت نبود، بلکه قیام نسل جدید ارتش بود، هم علیه دولت و هم علیه فرمانده‌های ارشد خودشون. اولش همه فکر می‌کردن ژنرال بیاگنان تان کودتا رو رهبری کرده، اما بعد معلوم شد خود اون هم همراه رئیس جمهور دستگیر شده. رهبران واقعی یه سری افسر میان رتبه بودن، سرهنگ‌ها و سرهنگ دوم‌هایی که از فساد فرمانده‌های پیرشون و زد و بنداشون با دولت خسته شده بودن. بیانیه‌ای هم که خوندن انگار یه کپی از بیانیه‌های نظامی‌ها تو مالی و نیجر بود، مبارزه با فساد و دخالت خارجی. اما داستان از این هم پیچیده تره. برای اینکه انگیزه واقعی این افسرها رو بفهمیم، باید یه لایه دیگه از ماجرا رو کنار بزنیم و به موتور پنهان اقتصاد گینه بیساو نگاه کنیم: کوکائین. فقط این عدد رو تو ذهنتون داشته باشید: 10 تن.
این حجم وحشتناک کوکائینی بود که فقط 2 ماه قبل از کودتا، یعنی تو سپتامبر 2025، توی عملیات مشترک نیروی دریایی فرانسه و فرماندهی آفریقای آمریکا کشف و ضبط شد. برای اینکه بزرگی این عدد دستتون بیاد، باید بگم که ارزش این محموله از کل بودجه نظامی سالانه کشور بیشتر بود. این عملیات مثل این بود که شاهرگ مالی یه سیستم فاسد رو قطع کنی. توی سیستم‌های مثل گینه بیسائو، ثبات سیاسی به این بستگی داره که درآمدهای کثیف مثل پول مواد مخدر بین گروه‌های مختلف قدرت تقسیم بشه. وقتی یهو این جریان پول قطع میشه، جنگ داخلی سر منابع باقی مونده شروع میشه. در واقع این کودتا یه جورایی پاتک شبکه‌های نارکونظامی به دولتی بود که نتونسته بود از منافع اقتصادیشون در مقابل فشار غرب محافظت کنه. متاسفانه گینه بیسائو دهاست که به عنوان مثال کلاسیک از نارکو دولت شناخته میشه. این کشور 88 جزیره داره که بیشترشون خالی از سکنه و بدون هیچ نظارتی هستن، یه بهشت واقعی برای کارتل‌های مواد مخدر آمریکای جنوبی. هواپیماهای سبک از برزیل و ونزوئلا بلند میشن و راحت تو باندای خاکی یا حتی فرودگاه اصلی پایتخت فرود میان. ارتش هم به جای اینکه با اینها بجنگه، خودش تبدیل شده به محافظ امنیتی همین کارتل‌ها. و دقیقاً همین جاست که داستان از یه بحران داخلی تبدیل میشه به یه بازی بزرگ ژئوپلیتیکی. تو این خلأ قدرتی که به وجود اومد، 3 قدرت بزرگ غیر غربی خیلی سریع وارد صحنه شدن تا نفوذ غرب رو به چالش بکشن. اول از همه روسیه که میاد و خودش رو به عنوان شریک اصلی امنیتی رژیم جدید معرفی میکنه. بعدش چین که نقش شریک اقتصادی و زیرساختی رو به عهده میگیره که نمیشه نادیدش گرفت. و در نهایت ایران که نقشش شاید کمتر دیده بشه ولی کارش خیلی حیاتیه، تأمین مالی از طریق شبکه‌های غیر رسمی. روسیه بازیگر اصلی این صحنه جدیده. نفوذ مسکو تو این کشور یه چیز جدیدی نیست. خیلی از فرمانده‌های نظامی گینه بیسائو تو آکادمی‌های نظامی شوروی سابق درس خوندن. حالا مسکو با یه استراتژی جدید به اسم سپاه آفریقا برگشته که همون نسخه رسمی شده و دولتی گروه واگنره. هدفشون چیه؟ اول اینکه یه بسته بقای رژیم پیشنهاد میدن که شامل مزدور، اسلحه و حمایت دیپلماتیکه. یه پیشنهاد رد نشدنی برای یه حکومت نظامی منزوی. و دوم و مهمتر از اون، دسترسی به بنادر گینه بیسائو در اقیانوس اطلس. این یه جایزه استراتژیک به حساب میاد که بهشون اجازه میده منابع معدنی رو از کشورهایی مثل مالی و نیجر راحت صادر کنن. اما چین یه بازی کاملا متفاوت رو دنبال میکنه. اگه روسیه امنیت میفروشه، چین توسعه و پول نقد رو پیشنهاد میده. پکن حتی قبل از کودتا هم روابطش رو با گینه بیسائو به سطح شراکت استراتژیک رسونده بود و کلی پول تو بنادر و بزرگراهاشون سرمایه‌گذاری کرده بود. برای پکن اصلا مهم نیست کی حکومت میکنه، دموکرات یا نظامی. فقط 2 شرط دارن. اول، امنیت سرمایه‌گذاری‌هاشون حفظ بشه و دوم، تایوان به رسمیت شناخته نشه. حالا اگه غرب این کشور رو تحریم کنه، چین تنها منبع وام و پول برای حکومت نظامی میشه و گینه بیسائو کاملا تو مدار اقتصادی چین قفل میشه. و اما بازیگر سوم، ایران، نقش تهران خیلی پنهانی‌تر ولی فوق‌العاده استراتژیکه. گزارش‌های اطلاعاتی از یه شبکه عظیم بانکداری در سایه حرف میزنن که به ایران مرتبطه. بخش مهمی از این شبکه تو غرب آفریقا فعاله و توسط جوامع لبنانی نزدیک به حزب الله اداره میشه. خب، حالا سوال اینه، در برابر این محور شرقی که خیلی هم هماهنگ عمل میکنه، غرب و نهادهای منطقه‌ای چیکار کردن؟ جواب کوتاه اینه، تقریباً هیچی. این کودتا یه شکست دیگه برای استراتژی غرب تو آفریقا بود. این جدول خیلی خوب توضیح میده که چرا پیشنهاد روسیه برای یه حکومت نظامی انقدر جذابه. مدل غربی میاد از دموکراسی و حقوق بشر حرف میزنه و کمکاش کلی شرط و شروط داره. در مقابل مدل روسی مستقیما امنیت رژیم رو تضمین میکنه. سلاح سنگین میده، بدون هیچ پیش شرط سیاسی نیروهاش رو میفرسته تا از کاخ ریاست جمهوری محافظت کنن و اگه کودتا شد به جای تحریم ازشون حمایت دیپلماتیک هم میکنه. شما خودتون رو بذارید جای رژیمی که نگران بقای خودشه. انتخاب کاملا واضحه. نهاد منطقه اکوواس که یه زمانی پلیس دموکراسی تو منطقه بود و همه ازش حساب می‌بردن، امروز عملاً تبدیل شده به یه ببر کاغذی
وقتی کشورهای منطقه ساحل یعنی مالی، نیجر و بورکینافاسو ازش خارج شدن و اتحاد خودشون رو تشکیل دادن، هم قدرت و هم مشروعیت اکوواس به شدت ضعیف شد. جالبه بدونید که خود رئیس جمهور امبالو درست قبل از اینکه سرنگون بشه، تیم میانجیگری اکوواس رو تهدید به اخراج کرده بود. ناتوانی این نهاد تو جلوگیری از سقوط اون، این پیام رو به بقیه رهبران منطقه داد که دیگه روی اکوواس حساب نکنید. با توجه به تمام این چیزهایی که گفتیم، آینده گینه بیساو و کل منطقه به کدوم سمت و سو میره؟ بیاید با هم سناریوهای احتمالی رو بررسی کنیم. محتمل ترین سناریو با احتمال 60% اینه که گینه بیساو رسماً به بلوک شرق بپیونده. یعنی برای اینکه حکومت نظامی قدرتش رو تثبیت کنه و با فشار غرب مقابله کنه، به اتحاد دولت‌های ساحل میپیونده و عملاً تبدیل میشه به یه پایگاه استراتژیک برای روسیه و چین تو اقیانوس اطلس. سناریوی دوم با احتمال 30% اینه که همین وضعیت به عنوان یه نارکو دولت منزوی ادامه پیدا کنه. و در نهایت سناریوی بازگشت به دموکراسی با توجه به عمق نفوذ این شبکه‌ها و حمایت روسیه از مدل‌های دیکتاتوری فقط 10% احتمال داره. پس ببینید، کودتای گینه بیسائو فقط یه اتفاق محلی با پیامدهای جهانی نیست. این واقعه یه جورای پیروزی مدل امنیت محور و اقتدارگرای روسیه و چین در مقابل مدل دموکراسی لیبرال و شکننده مورد حمایت غربه. پیام این تحولات برای تمام دنیا روشنه. اقیانوس اطلس جنوبی دیگه حیات خلوت امن ناتو نیست، بلکه خط مقدم جدید جنگ سرد قرن 21.